پیشوای ملت محترم امام علی رحمان. وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان هیئت شخصی گارنیزون شهر دوشنبه برای گذشت خرد حربی بخشیده و 25 سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان صاف کشیدند. فرمانده پرد سردار گارنیزون شهر دوشنبه گنرال مایور فیضی. سلام رفیقان. شما را به مناسبت 25 سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک می‌نمایم. سلام رفیقان. شما را به مناسبت 25 سالگرد
استقلال دولت جمهوری تاجیکستان تبریک می‌نمایم. سلام رفیقان. شما را به مناسبت 25 سالگرد استقلال دولت جمهوری تاجیکستان تبریک می‌نمایم. سلام رفیقان. شما را به مناسبت 25 سالگرد استقلال دولت جمهوری تاجیکستان تبریک می‌نمایم. سلام رفیقان. شما را به مناسبت 25 سالگرد استقلال دولت جمهوری تاجیکستان تبریک می‌نمایم. روحی شکست ناپذیر ملی در مسیر تاریخ نیاگان امروزه های ما را همیشه همراه است. از تاریخ و تمدن مردم کهن بنیادمان برمی آید که سپاهداران و لشکرکشان هنگام آگاهی از بانگ خطر و بعد از ترتیب و نظام سخت آراستنی لشکر از نزد آنها گذشته روحیه جنگاوران خود را بلند می برداشتند. تبریک می‌نمایم. این عنعنه شهرتمند نیاگان امروز به آیین دائمی نظامیان قوه‌های مسلح جوان دولت صاحب استقلالمان تبدیل یافته است. اگرچه دولت تاجیکستان و ارتش ملی آن بسیار جوانند، ولی عنعنه‌های دولتداری و سپاهداری مردم تاجیک تاریخی چندین هزار ساله را داراست. حالا وزیر مدافع مملکت به سوی منبر افتخاری نزدیک می شود تا به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای ملت، سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان ژنرال ارتش امام علی رحمان از آمادگی جزء تام‌های گردیزان دوشنبه به رسم گذشت نظامی گزارش دهد.
محترم مسئول صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان، هیئت شخصی گردنیان دوشنبه برای گذاشتن پرد حربی و مناسبت 25 سالگرد استقلال دولت جمهوری تاجیکستان آمدند. وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان ژنرال لتنانت شیرعلی میرزا. سلام را میکنم. شما را به مناسبت 25مین سالگرد استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان تبریک می‌نمایم. رفیقان، گنرال ها، افسران و پرپرشکا و سربازان شجاع وطن، هموطنان عزیز، فردا مردم شرفمند تاجیکستان صاحب استقلال سنه مقدس و فرخنده ملی 25 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را در فضای صلح و آسایشته وطن با افتخار سرفرازی و احساس بلندی وطن دوستی تجلیل می‌نمایم. با این مناسبت تمام ساکنان مملکت، رهبریت و هیئت شخصی جزو تامهای قواهای مسلح و مقامات حفظ حقوق کشور را صمیمانه تبریک گفتم. به خاندان هر یک ساکن مملکت فضای آرام و آسوده، صحتمندی، برای کامیابی و به تاجیکستان عزیز پیشرفتی و ترقیات روزافزون آرزومندم. قواهای مسلح مملکت زاده دوران استقلالیت دولتی به حساب رفته. روند تأسیس و تشکل آنها و مرحله نهایت مرکب ابتدای دولتداری ملی امان راست آمد. دولت و حکومت جوان کشور با وجود امکانات محدود اقتصادی برای برآمدن فعالیت منظم جزو تامهای قوای مسلح تمام چاره‌های امکان پذیر را عملی گردانیده به عهده آنها اجرای وظیفه‌های مقدس و پرشرف حفظ استقلالیت دولتی، منفعت‌های ملت و دولت، تأمین صلح و ثبات و امنیت شهروندان را واگذار نمود. و امروز ما افتخار میکنیم که قواهای مسلح ما در مهلت کوتاه به یک ساختار متشکل و سپری با اعتماد وطن تبدیل یافتند. مردم شریف تاجیکستان از آغاز سالهای استقلالی و خدمتچیان حربی قواهای مسلح
همچون نیروی توانا و پاسدار صلح و آرامی کشور احترام خاص ظاهر می نمایند. زیرا هیئت شخصی جزء تامهای نظامی امام و کارمندان مقامات حفظ حقوق برای تأمین امنیت ثبات و آرامی جامعه و حفظ منفعت‌های دولت صاحب استقلال از خود متانت بی‌مثل نشان دادند. حکومت مملکت با وجود مشکلات زیاد اقتصادی و مالیوی هنوز از مرحله اول تأسیس قوه‌های مسلح و تجدید و از نوسازی انفراستراکچور و تأسیس جزء تامهای مخصوص گردانیده شده اعتبار مخصوص داده در برابر تأمینات آنها با تکنیک و تجهیزات معاصر با آماده سازی کادرهای بلند اختصاص نظامی شروع نمود. افسران و سربازان قوای مسلح در سالهای دشوار مخالفت داخلی و شدت گرفتن وضع منطقه و جهان قرض وطنداری خویش را صداقتمندانه اجرا نموده در راه به اعتدال آوردن وضعیت، تأمین صلح و ثبات و به ضرر گردانیدن گروه‌های اکستریمیستی و تروریستی رسالت فرزندی و شهروندی خود را به طور شایسته ادا کردند. با اطمینان کامل ابراز می‌دارم که افسران و سربازان ما همچون حامیان با اعتماد وطن منبت نیست زیرکی و هوشیاری خود را از دست نداده برای اجرای وظیفه‌های در نزدشان گذاشته شده کوشش پیوسته ظاهر می‌نمایند. خصوصاً وضعیت پرتضاد جهان امروز که پر از نزاع و حالت‌های غیر چشم‌داشت میباشد، از خدمتچیان نظامی زیرکی و هوشیاری بیش از پیش و آماده باشی دائمی جنگی را تقاضا می‌نماید. باور دارم که هیئت شخصی ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق عنعنه‌های خوب جنگی قواهای مسلح را با انتظام قوی، دانش و ملکه معاصر، استفاده ماهرانه تکنیک و تکنولوژی معاصر حربی، رویه بلند وطن دوستی و صداقت به کسب با شرف و مقدس خود، حمایه وطن محبوبمان، حفظ و تأمین زندگی آسایشته و زحمت سازنده خلق خویش را سربلندانه ادامه می‌بخشند. افسران و سربازان محترم، امروز در نزد هیئت شخصی قوه‌های مسلح و هیئت فرماندهی آن وظیفه‌های بسیار دشوار و مسئولیتناک قرار دارند. در نوبت اول ضرور است که نظامیان تاجیک هم قدم زمان و آماده خدمت در شرایط بسیار مرکب منطقه و جهان باشند. بنابراین هیئت فرماندهی تمام جزء تامها وظیفه‌دار است که فعالیت خود را در دایره قانونها، آیین‌نامه‌های حربی و دیگر سندهای معیاری حقوقی تقویت بخشیده برای بلند برداشتن مهارت و ملکه کسبی سربازان و افسران و آماده باشی جنگی آنها در هر گونه حالت منتظم چاره‌جویی نمایند. در این زمینه باید صفت کارهای تربیوی از جمله تربیه هیئت شخصی در روحیه وطن دوستی، وطنداری و دوستی و رفاقت در بین جوانان باز هم بلند برداشته شود. در برابر افزایش یافتن تهدید و خطرهای گوناگون، رهبریت همه مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی مملکت وظیفه دارند که در سمت مبارزه بر ضد تروریسم، افراطگرایی، تأمین امنیت دولت و جامعه، بلند برداشتن اقتدار مدافعی مملکت و حفظ با اعتماد سرحد دولتی تمام تدبیرهای ضروری را عملی نمایند. حکومت مملکت منبت نیست تحکیم زمینه‌های مادی و تکنیکی قوه‌های مسلح، پایدار گردانیدن اقتدار مدافعی کشور و بلند برداشتن سطح حفظ اجتماعی خدمتچیان حربی را یکی از سمت‌های مهم فعالیت خود می‌شمارد. با فرمانهای رهبر دولت تا امروز هزاران نفر خدمتچیان نظامی قوه‌های مسلح و مقامات حفظ حقوق برای جسارت و شجاعت، خدمت صافدلانه و نشان دادن کارنمایی هنگام اجرای وظیفه‌های خدمتی
با مکافات‌های دولتی، رتبه‌های عالی حربی و عنوان‌های فخری قدردانی گردیدند. ما در جریان وسعت سیاست سازنده خود برای بهتر گردانیدن شرایط خدمت و زندگی هیئت شخصی، بلند برداشتن سطح تأمینات اجتماعی، از نوسازی اقتدار تکنیکی و مجهز گردانی قوه‌های مسلح در آینده نیز همه چاره‌های ضروری را می‌اندیشیم. خاطر نشان می‌سازم که هر یک خدمتچی قوه‌های مسلح باید از گذشته پر افتخار و عبرت آموزی ملت فرهنگی و صلح‌دوست، صاحب معرفت و تمدن ساز و آبادگر و سازنده خود سبق مردانگی را آموزد. باور دارم که افسران و سربازان شجاع قوه‌های مسلح منبد نیز به سوگند حربی خود همیشه صادق مانده، رسالت فرزندی خود را در نزد وطن، ملت و دولت خود با سربلندی ادا می‌کنند و تمام دانش و تجربه، ملکه و مهارت خود را به خاطر حفظ دستاوردهای استقلالیت دولتی سفربر می‌سازند و با انتظام نمونوی و ملکه و مهارت بلند جنگی در حفظ دولت صاحب استقلال خود همیشه آماده خواهند بود. بار دیگر تمام هیئت شخصی، ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق مملکت، اینچنین ساکنان شرفمند کشور عزیزمان را با جشن 25 سالگی استقلالیت دولتی تاجیکستان عزیزمان تبریک گفته و هر یک شما در راه حفظ وطن و حمایه استقلالیت و آزادی سرزمین اجدادیمان که رمز شرف و ناموس وطنداری ما می باشد موفقیت و سربلندی آرزو می نمایم. جشن استقلالیت دولت مبارک، محافظان دلیر و شجاع وطن. به اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، شرف نظام با مرش تنتنوی موافق روتو در یک مسافه معین روت یوا راست دیگران بر راست کرد. توجه بر راست با قدم مارش. نخست به میدان نغارچیان و تربیت گیرندگان لیسه حربی وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان وارد شدند. لیسه حربی سال 1984 در تاجیکستان تأسیس یافته. خواهشمندان به این مؤسسه میانه تعلیمی حربی در سن 14-15 سالگی شامل می گردند و بعد ختم لیسه آنها برای ادامه تحصیل به دانشکده حربی وزارت مدافعه و مؤسسه های عالی تعلیمی حربی کشورهای خارج فرستاده می شوند. حالا در میدان یک گروه سابقه‌داران قوه‌های مسلح جمهوری قدم میزنند. هنوز در زمان اتحاد شوروی و دوران صاحب استقلالی جمهوری، سابقه‌داران قوه‌های مسلح برای تحکیم و پایداری صلح در یک قطار کشورها
و ساخت کنستیتوسیونی تاجیکستان عزیز سهمی باسزای گذاشته. اکثر آنها برای خدمت‌های شایان تحسینشان با اردن ستاره سرخ و مدال و افتخارنامه‌ها سرفراز گردانیده شدند. با قدم‌های صفی در مرکز میدان افسران و سربازان گواردیای ملی قدم می‌زنند. گواردیای ملی واحدی مستقل حربی تعیینات مخصوص بوده وظیفه‌های مهم دولتی را به ذمه دارد و در سیستم یگانه امنیت و دفاع از کشور آمادگی بلندی جنگی را دارا می باشد. این ساختار ترکیبی قوه‌های مسلح با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ماه ینور سال 2004 در زمینه سابق گارد پرزیدنتی که از سال 1995 عمل می کرد تأسیس یافته است. در این پرد حربی هیئت شخصی گواردی ملی را بتالیون قراول فخری، هیئت فرماندهی افسران، جزء طاقم‌های تعیینات مخصوص و سربازان قسم و واحدهای نظامی آن تشکیل می‌دهند. خدمتچیان حربی گواردیا در حفظ مظفریت‌های استقلالیت دولتی از خود کارنمایی‌های زیاد نشان داده افسران آن با اردن و مدال و دیگر مکافات‌های دولتی سرفراز گردانیده شدند. گارد ملی چهره حامیان وطن، گارد ملی قدرتی بازوان وطن، گارد ملی پاسبان سران وطن، گارد ملی عبرتی صفکشان وطن. با دلی پر ز مهر و وفای وطن، شعله بارد ز چشمش صفای وطن. در درفشش ظفر، در قدومش هنر، او قدم میزند در دفاع وطن. اینک زنان و بانوان یا خود خدمتچیان حربی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در میدان قدم میزنند. دستگیری و غمخواری نسبت به زنان دائما در پرتو توجه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار دارد. چون که واقعاً زنان و بانوان در تمام شاخه‌های ارتش ملی و ساختارهای ترکیبی آن نقش مؤثر دارند. زنان و بانوان قوه‌های مسلح در جاده اجرای وظیفه و عهده‌داری‌های به ذمه داشته مسئولیتی بلند دارند. سلاح و مهمات مختلف جنگی را خیلی خوب استفاده می‌نمایند و چون گردآفریدان دوران استقلالیت برای حفظ مرز و بوم تاجیکستان عزیز دائما آمادند. اشتراک فعالانه زنان و بانوان قوه‌های مسلح در پرت‌های حربی، مشق‌های وسیع نظامی، مشغولیت‌های مختلف جنگی، چاره‌بینی‌های سطح جمهوریوی و جلب گردیدنشان در دیگر چاره‌بینی‌های مهم سیاسی تصدیق گفته‌های بالایند. در واقع باعث افتخار و سرفرازی است که زنان و بانوان و مادران تاجیک در قطار مردان بهر بلند برداشتن قدرت دفاعی کشور، رشد و نموی قوه‌های مسلح و در تعلیم و تربیت سربازان جوان عزم قوی و رسالتی بی‌نظیر دارند. هرگاهی که جان دهم بهر وطن جان میدهم، نام پاک تاجیکستان در زبان جان میدهم. دشمن اگر قصد پامالی این گلشن کند، همچو سربازش به جنگی تن به تن جان میدهم.
مادری من، همسری من، دختری من جان فداست. من برای ننگ و عار و نام زن جان می دهم. اینک به میدان افسران و سربازان قسم‌های نظامی قشون‌های خشکیگرد قوه‌های مسلح جمهوری وارد می‌شوند. قشون‌های خشکیگرد از سرشمارترین نوع قوه‌های مسلح بوده 70% شماره عمومی ارتش ملی را تشکیل می‌دهند. در هیئت قشون‌های خشکیگرد اساساً قسم‌های نظامی سواره تیرانداز، تانکی، ارتیلری و دیگر جزء و تام‌های تعییناتشان مخصوص فعالیت می‌کنند. ریاست قشون‌های خشکیگرد در تابعیت وزارت مدافعه جمهوری همچون ارگان راهبری کننده این نوع قوه‌های مسلح سال 1997 تأسیس یافت، ولی اکثر قسم‌های نظامی که در هیئت آن فعالیت می‌کنند هنوز از روزهای اول تأسیس یابی قوه‌های مسلح بنیاد یافته هیئت اساسی ارتش ملی تاجیکستان را تشکیل داده اند. سربازم و سربازم، شاهینم و شهبازم، حامی وطندارم، در حفظ او سربازم. سربازم و سربازم، تنکیست و تیراندازم، پرچم و نشان دارم، با کشوری خود نازم. سربازم و سربازم، میری شب و در تازم، مرز و بوم کشور را پیوسته نگه سازم. سربازم و سربازم، یک حامی جان بازم، در حفظ وطن مادر این سر فدا سازم. اینک با قدم‌های صفی افسران و سربازان قوه‌های حربی هوایی و مدافع ضد هوایی قوه‌های مسلح در میدان قدم می‌زنند. قوه‌های حربی هوایی و مدافع ضد هوایی با نظرداشت هدف و وظیفه‌های یگانه سال 2005 متحد گردانیده شدند. این نیروی پرقدرت ارتش ملی در سیستم متحده مدافع ضد هوایی اتحادی دولت‌های مستقل شامل بوده امنیت فضای جنوبی کشورهای اتحاد را بر عهده دارد. کنون این نوع قشون با معاصرترین تکنیک و لوازمات حربی مجهز گردانیده شده. هیئت شخصی آن با آمادگی بلند جنگی از زمین فضای جمهوری را نظارت و از فضا سرحدات زمینی کشور را محافظت می‌کنند. با میدان کورسانتان اکادمی وزارت کارهای داخلی و دانشجویان مؤسسه دولتی تعلیمی کالج میلیتسیا وارد می شوند. این اکادمی ماه دکبر سال 2000 در زمینه مکتب عالی وزارت کارهای داخلی تشکیل یافته است. اکادمی وزارت کارهای داخلی را هر سال به تعداد 500 نفر ختم نموده شماره آن تا امروز به 8000 نفر رسیده است. عین حال بیش از 80% هیئت راهبری کننده مقامات کارهای داخلی را محض ختم کنندگان این مکتب عالی تشکیل می دهند. بغیر از اکادمیا سال 2014 با دستگیری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در شهر کولاب برای تیار نمودن متخصصان واحدهای تعییناتی مخصوص و مقامات حفظ حقوق مؤسسه دولتی تعلیمی کالج میلیتسیا تأسیس داده شد که با آن اساساً یتیمان و بیپرستاران و فرزندان کارمندان حفظ حقوق که هنگام اجرای وظیفه‌های خدمتی فوتیدند جلب کرده می‌شوند و ختم کنندگان کالج مذکور رتبه حربی لیتنانت میلیتسیا داده می‌شود.
اینک چیست استقلالیت؟ سربلندی و سرافرازی به جان، قدر خود بشناختن تا جاویدان. قصر بنیادی سعادتمندی است، نخل شیرین میوه پیوندی است. چیست استقلالیت؟ در سر منبر سر ننگ است و نام، گل شمیدن از گلستانی مقام. باشد از اجداد سامانی پیام، کی همین دانید عمری بر دوام. اینک کارمندان میلیس وزارت کارهای داخلی به میدان برگزاری چاره‌بینی وارد شدند. در این پرد حربی هیئت شخصی این مقامات را کارمندان دستگاه مرکزی، ریاست و خدمات تابع این نهاد قدرتی تشکیل می دهند. کارمندان میلیسیا هنوز از نخستین روزهای صاحب استقلالی تاجیکستان عزیز چون سپری با اعتماد ترتیبات جمعیتی بهر به اعتدال آوردن وضعیت داخلی مملکت خدمت‌های زیاد و ارزنده کرده اند. هیئت شخصی سرریاست خدمات دولتی آتش نشانی این وزارت در همه شهر و نواحی مملکت در سمت نجات حیات آدمان، مال و اموال آنها از آتش، پیشگیری نمودن بنا انشاءاتی گوناگون، منزل زیستی شهروندان و هزارها حالتهای دیگری به عمل آمده سوختار را سری و خاموش کرده در سمت فعالیت صحوی خدمت‌های ارزنده نمودند. امروز نیز هیئت کارمندان میلیسیای تاجیک در راه پیشگیری و ریشه‌کن نمودن جنایت و قانون شکنی ها، مبارزه علیه همه گونه ظهورات نامطلوب و معتدل نگاه داشتن ترتیبات جمعیتی در جامعه امروزه نقشی کلیدی می‌بازند. در میدان خدمتچیان حربی قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی قدم میزنند. قشون‌های داخلی یکی از شاخه‌های قوه‌های مسلح جمهوری بوده. افسران و سربازان آن بهر پایداری و آرامی و ثبات در داخل کشور، حفظ ترتیبات جمعیتی، تأمین امنیت و حمایه انشاءات مخصوصاً مهم نقشی ارزنده دارند. در این مدت هنگام اجرای وظیفه‌های خدمتی بیش از 600 نفر خدمتچیان حربی قشون‌های داخلی جان خود را از دست دادند که فرزندان و عضو عائله آنها دائما تحت نظارت و غمخواری راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارند. هیئت شخصی قشون‌های داخلی اشتراکچیان دائمی همه پرت‌های حربی جمهوری در دوام سالهای استقلالیت دولتی تاجیکستان محبوب بباشند. اینک با قدم‌های متنتن واحدهای تعیینات مخصوصی وزارت کارهای داخلی مملکت به میدان وارد شدند. هیئت شخصی این جزء تعیینات مخصوص مسئولیت بسیار وزنین و از دیگر جانب خیلی خطرناک را بر عهده داشته، آنها قریب در تمام عملیات‌های مخصوص داخلی کشور شرکت فعالانه می‌نمایند و همه سفارش‌های به ذمه داشته را سری وقت و در سطح بلند اجرا می‌نمایند. اینک هیئت افسران و سربازان بریگاد پاسبانی کننده سرریاست اجرای جزای جنایی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان به میدان وارد شدند. هیئت شخصی این بریگاد وظیفه‌های بسیار مهم و مسئولیتناک را اجرا نموده، حفظ و پاسبانی همه مؤسسه‌های اصلاحی این سرریاست بر دوش آنها واگذار است. اینک کارمندان مقامات حفظ حقوق در هیئت دو دسته در مرکز میدان قدم میزنند. فعالیت این مقامات از نظارت اجرای قانونها،
تأمین والایت قانون، تحکیم قانونیت، حفظ حقوق و آزادی های انسان و شهروند، اینچنین منفعت های دولت و جامعه عبارت بوده در مملکت فضای یگانه حقوقی را فراهم می آورد. حالا افسران اگنتی مخصوصی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به میدان وارد شدند. جهد و تلاش های این اگنتی بهر عملی نمودن سیاست دولتی در سمت نظارت، مبارزه و معاملات غیرقانونی واسطه های نشأدار، ماده های پسیکوتراپی، پیشگیری نمودن نشأمندی و هماهنگسازی فعالیت تشکیلات های جمعیتی و سازمان های بین المللی نقش نظررس دارند. حالا به میدان افسران مقامات مخصوصی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. این مقامات 10 ژانویه سال 2007 تأسیس یافته. هیئت شخصی آن از روزهای اول تشکیلیابی در تمام شاخه‌های حاکمیت دولتی در سمت عملی سازی سیاست دولتی وابسته به امنیت اقتصادی کشور سهمی نظررس دارند. در مرکز میدان کارمندان دستگاه مرکزی خدمات گمرکی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. هیئت شخصی این خدمات در تمام قلمرو جمهوری فعالیتی پرثمر داشته، وابسته به وظیفه و عهدهداری ها کارهای بسیار نظررس را عملی می نمایند و در مبارزه علیه قاچاق همه گونه مال و محصولات غیر قانونی به تاجیکستان نقش کلیدی می بازند. از مرکز میدان افسران و سربازان کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافعه گرجدنی می گذرند. این مقامات نظامی کمیته امداد و نجات بوده. وظیفه های اولین درجه آن پیشگیری و آگاه کنی از آفتهای طبیعی و تکنوگنی، برطرف نمودن عاقبت های حالت های فوق‌العاده و رسانیدن کمک عملی به اهالی آسیب دیده می باشد. در مرکز میدان یک گروه خدمتچیان حربی واحدهای تعیناتی مخصوصی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان قدم میزنند. خدمتچیان حربی این کمیته در همه حالت آمادگی خوبی جنگی داشته. هیئت شخصی آن برای عملیات‌های مهم و مخصوصاً مهم سفربر می‌گردند و همه وظیفه‌های پرمسئول خدمتی را سری وقت و در سطح بلند اجرا می‌نمایند. حالا در مرکز میدان خدمتچیان حربی قشون‌های سرحدی قدم میزنند. در این پرد حربی هیئت شخصی این جزء ترکیبی قوه‌های مسلح را، خدمتچیان حربی این نهاد قدرتی، استادان و دانشجویان آموزشگاه عالی سرحدی و افسران و سربازان قسم و واحدهای نظامی آن تشکیل می‌دهند. متخصصان ساحوی یا خود افسران کسبی برای پرگردانی جزء و تامهای قشون‌های سرحدی اساساً در آموزشگاه عالی سرحدی مملکت و بیرون از کشور آماده کرده می شوند. علاوه بر این در تابعیت این شاخه قوه‌های مسلح مکتب پرپرشیکی و مرکزهای تعلیمی عمل می کند که از حساب سربازان متخصصان خرد نظامی سرحدی آماده می گردد. با مسائل تحکیم و تقویت بخشیدن قدرت و توانایی و تشکیل کار و فعالیت قشون‌های سرحدی از جانب پیشوای ملت سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح ژنرال ارتش امام علی رحمان غمخواری زیاد ظاهر کرده می شود. در عین زمان جزء و تامهای قشون‌های سرحدی با مسئولیتی بلند از وطن و وطنداری قادرند که مرزهای دولتی تاجیکستان محبوب را پر نظارت و محافظت نمایند. هر کسی با چشم بد سازد به موی ما نظر، یا که خواهد ذره ای آرد به ملک ما ضرر، می شود از دست سرحدبان ما بی بال و پر، قصدی هر یک فتنه جو را
می کند زیر و زبر. چون که اینجا پاسبان تاجیک پسر ایستاده است، جان خود را کرده در سرحد سپر ایستاده است. کنون در میدان افسران دستگاه مرکزی وزارت مدافعه و ستاد گنرالی قوه‌های مسلح جمهوری قدم میزنند. البته افسران در هر دور و زمان محک اساسی همه گونه ارتش را تشکیل میدهند. در حال حاضر فایز زیادی افسران وزارت مدافعه تاجیکستان دارای معلومات عالی حربی بوده، هیئت راهبری کننده این مقامات بلندپایه قدرتی در سمت پرگردانی و تأمین صفهای دیگر ساختارهای قدرتی مملکت با افسران کسبی سهمی ارزنده دارد. اینک افسران و دانشجویانی دانشکده حربی وزارت مدافعه به میدان وارد شدند. دانشکده حربی وزارت مدافعه با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان سال 2002 در زمینه کالج عالی حربی تاجیکستان که از سال 1993 عمل می‌کرد تأسیس یافته است. مسائل وابسته به تأمین شرایط‌های همه‌جانبه این مؤسسه عالی تعلیمی حربی دائما در پرتو توجه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان قرار دارد. زیرا بار گران آماده سازی افسران کسبی یا خود کادرهای ملی برای ارتش جوان تاجیکستان بر دوش این دانشکده واگذار است. عین حال در دانشکده حربی از روی 16 اختصاصی نظامی افسران کسبی آماده کرده می شوند. کنون در میدان افسران و سربازان قسم و واحدهای نظامی ستاد گنرالی قوه‌های مسلح قدم میزنند. هیئت این دسته ها را در این پرد حربی پالک تأمیناتی و اداره کنی، بتالیون تعینات مخصوص، پالک مهندسی سپیاری و بتالیون حفظ رادیاسیونی، کیمیایی و بیولوژی تشکیل میدهند. جزء تامهای نامبر شده در برابر اجرای وظیفه های جنگی وابسته به هدف و عهدهداری ها و دیگر خصوصیت تعییناتشان وظیفه های بسیار مرکب و خطرناک را نیز اجرا می نمایند. حالا با قدم‌های متنتن افسران و سربازانی شجاع قشون‌های زود عمل قوه‌های مسلح به میدان وارد شدند. تأسیس قشون‌های زود عمل با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ماه سپتامبر سال 2003 در دایره نوسازی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان به زیاد نمودن شماره عمومی ارتش ملی کشور صورت گرفت. به هیئت آن همه قسم‌های نظامی دیسنتی، تیراندازان کوهی، قسم‌های تعیینات مخصوص و یک قطار جزء طاقم‌های دیگر شامل گشتند. قشون‌های زودعمل در هیئت سازمان‌های بانفوذ جامعه جهانی عهدهداری بین المللی داشته 3 بتالیون دیسنتی از این نوع قوه‌های مسلح به هیئت نیروهای زودعمل منطقه آسیای مرکزی و هیئت شخصی بریگاد آن باشد. با قوه‌های مشترک واکنش فوری سازمان عهدنامه امنیت دست جمعی شاملند. آمادگی مشترک حربی خود را هیئت شخصی این قسم‌های نظامی چه در مشق‌های داخل کشور و چه در مشق‌های مشترک نظامی با نیروهای کشورهای دیگری سازمان عهدنامه امنیت دست جمعی منتظم صیقل می‌دهند. آرزویم، آرمانم، افتخارم ای وطن، آبرویم، شأن و شانم، اعتبارم ای وطن. من که سربازی تویم چون دیده ای
بازی تویم. بهر حفظی مرز و بومت جان نثارم ای وطن. خاک تو جان پرور است، آبت ز حوضی کوثر است. ای بهشتی خرمی دایم بهارم ای وطن. روز و شب در سرحدت من حافظ از چشمی بدت. پاسدارم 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 ای وطن. اینک افسران و سربازانی کنالاک‌های وزارت کارهای داخلی و قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیتی ملی با سگ‌های خدمتی به میدان وارد شدند. استفاده سگ‌های خدمتی برای نظارت و حفظ مرزهای دولتی در سمت عملیات مختلف جنگی، زود پیدا کردن اشیای شبهناک و غیرها نقش خاصه می‌بازند. عین حال چنین سگ‌ها از جانب متخصصان ساحه کینولوژی آموزانیده شده، آنها برای جستجو نمودن اشخاص سرحد شکن، پیدا کردن اشیا و لوازمات بویدار، اجرا نمودن خدمت قراولی، پیگیری نمودن ایزی پای آدمان و حیوانات و در سمت دیگر کارهای مهمی روزمره استفاده می‌گردند. کینالاک‌ها سگ‌ها را چنین تربیت می‌نمایند که آنها به صاحب نوع تیزتر عادت کنند، وظیفه‌های خدمتی را زود اجرا نمایند و از همه مهم از فرمان داده سگشناس سرپیچی نکنند. اینک به مرکز میدان چاربینی اسب سواران جزء مخصوص کاوالری وزارت کارهای داخلی و قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیتی ملی مملکت نزدیک می شوند. جزء مخصوص کاوالری مملکت از حساب اسبان محلی در مرکزهای مخصوصی آموزشی پرورش و تربیت می یابند. انتخاب، آموزش، نگاهداری و استفاده اسبان خدمتی با راه و اصولهای خاص و در مدتی از 3 تا 6 ماه آماده کرده می شوند. اسب‌های خدمتی را اساساً در فصل‌های گوناگون سال در راه‌های ناهموار، برفتوده‌ها، عبور دریاها و موضع‌های دشوارگذر کوهی که برای همه گونه تکنیک‌ها محدود است، بهر دایر کردن عملیات مختلف، نظارت مرزهای دولتی، انتقال اشیا و بارهای گوناگون و برای انجام دیگر سپارش‌های خدمتی استفاده می‌نمایند. چون که اسب خاطره خوب دارد و راهی بازگشت را فراموش نمی‌کند، در شب و روز با چشمان تیزبین و دوربین خطر را زود احساس می‌کند. هنگام گذشتن از دریاها موضع‌های کم آب را پیدا و عبور می‌سازد. عموماً استفاده اسب‌ها در شرایط جغرافی تاجیکستان عزیز در امنیت کشور و حفظ مرزهای دولتی از هر جهت منفعت آور می باشد. می کنم شکرانه هستی رحمانی تو، کشوری خورشیدی من نور در رنگم توی. می سرایم می ستایم من تو را با خون دل، ای وطن ای تاجیکستان ساز و آهنگم توی. تاجیکستان آری من، ناموسی من، ننگم توی. سرنوشتی پاک در پیشانه سنگم توی. تاجیکستان خاندانی بخت من، ای تخت من. 7 گردون 7 اختر 7 اورنگم توی. سروری ملت چو خورشید وطن آمد پدید، شهرتش اندازد عالمی دلها گرفت.
همتی حاتم به او خاص است و حکمی عاقلان. تاجیکستان در نگاهی روشنش مأوا گرفت. حالا افسران و سربازانی راته قراول فخری پالک تأمیناتی و اداره کنی ستاد گنرالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان برای نمایش دادن پلاتسکنسر یا خود حرکت‌های مفزون نظامی در مرکز میدان برگزاری چاره‌بینی قرار گرفتند. راتای قراول فخری اشتراکچیان دائمی همه پرتهای حربی در دوران صاحب استقلالی تاجیکستان می باشند. برداشتن قدم‌های صفی با استفاده سلاح و شمشیر، نمایش دادن حرکت‌های موزون نظامی و دیگر استعدادهای غیر مقرری خاص فعالیت خدمتی آنها می باشد. جزء تامهای راته قراول فخری پالک تأمیناتی و اداره کنی ستاد گنرالی قوه‌های مسلح هنگام اجرا نمودن حرکت‌های مفزون نظامی با صف و سلاح خود نشان دولتی جمهوری تاجیکستان و 25 سال را تجسم می نمایند که آن اشاره به 25مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان منسوب است. آماده کردن راتای قراول فخری پالک تأمیناتی و اداره کنی ستاد گنرالی قوه‌های مسلح به خود طلبات خاص دارد. انتخاب نامزد وابسته به قد و بست، سیمای ملی، قدم‌های راست و صفی و طبق دیگر ترتیب و نظام مخصوص راه اندازی می شود.
و اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، سرفرمانده عالی قوه های مسلح به خلق تاجیکستان صادقانه خدمت میکنیم. خدمت میکنیم. آفرین بر خلق تاجیک پیشوا دارد کنون، پیشوای با دلی خلق آشنا دارد کنون. از میانی آب و آتش با سری بالا گذشت، پیشوای مردمی در داشنا دارد کنون. پیشوا آمد به ملت قدر تاجیک شد بلند، در میان خلق عالم جایگاهش مستمند. منبر عالم شنیده هر تمنای ورا، هر تمنایش کشاده دردها را بند بند. حالا از جانبی هیئت شخصی ارکستر حربی متحده که عبارت از 200 نفرند، مجموعی سازهای نفسی بستکاران تاجیک که در دوران استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به آهنگ درآورده شدند نمایش داده می شوند.
25 سال استقلالیت، 25 سال عزم و اراده قوی در راه بنیادی جامعه دموکراتی، تحکیم صلح و ثبات، شکست آرمان‌های ملی، خودآگاهی و خودشناسی، احیای عنعنه‌های ملی، پیشرفت وضع اجتماعی و اقتصادی، سیاسی و فرهنگی و نائل گردیدن به هزارها دستاوردهای دیگر. قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان زاده استقلالیت است و تأسیس دهنده ارتش ملی مملکت، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان می باشد. ملک آباد است استقلال ما، نخل شمشاد است استقلال ما. صد قفس بشکست و در پرواز شد، مرغ آزاد است استقلال ما. باید از دل سجده شکرانه کرد، کعبه یاد است استقلال ما. فخر از میراث سامان میکنیم، مال اجداد است استقلال ما. باز هم شکرانه یزدان و مردان اصیل، بهر صلح پای برجا قهرمانی کرده اند. گردن نومیدی 100 ساله را بشکسته اند، بهر خاک پاک کشور جانفشانی کرده اند. تاجیکستان اختری رخشنده عصر نوین، تاجیکستان تو صفا بخشنده روی زمین. تاجیکستان وحدتت را لایق 100 آفرین. تاجیکستان تاجیکان را تاج دنیا را نگین.